سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به کانال تحلیلی شهر خورشید. امیدوارم حال دلتون عالی باشه و پر انرژی تا آخر این تحلیل همراه ما باشید. امروز قراره با هم یکی دیگه از تحلیل‌های عمیق و مهم منطقه غرب آسیا و ارتباطش با ایران عزیزمون رو بررسی کنیم. میخوایم بریم سراغ یکی از مهمترین و شاید بشه گفت خطرناکترین سناریوهایی که همین الان در شمال سوریه داره شکل میگیره. سناریویی که میتونه آینده سوریه و حتی آینده کل منطقه و اعضای محور مقاومت رو دستخوش تغییر کنه. ماجرا از یه توافق تازه شروع میشه. توافقی که ادعا شده بین نیروهای کرد سوریه و گروه تحریر الشام، همون گروهی که به رهبری جولانی میشناسیمش، بسته شده. شاید در نگاه اول این فقط یه توافق محلی بین دو تا گروه مسلح به نظر بیاد، ولی اگه یکم دقیق تر بشیم میبینیم که با یه پروژه خیلی پیچیده تر طرفیم. پروژه‌ای که ظاهراً با طراحی آمریکا و حمایت اروپا دنبال اینه که یک کشور جدید در دل خاک سوریه بسازه، کردستان سوریه. طبق خبرهایی که منتشر شده، نیروهای کرد اعلام کردند که بر اساس این توافق جدید حومه جنوبی دیر الزور، مرکز شهر رقه و اطرافش به اونها واگذار میشه. استان حسکه، شمال رقه و عین العرب هم به طور کامل در اختیار نیروهای PKK باقی میمونه. اما دوستان، مسئله فقط زمین و جغرافیا نیست. اتفاق اصلی و مهمتر اینه که PKK قراره به صورت رسمی به عنوان یک لشکر نظامی زیر مجموعه وزارت دفاع سوریه قرار بگیره، اما همزمان استقلال خودش رو هم حفظ کنه. یعنی چی؟ یعنی یه ساختار نظامی موازی که از دولت رسمی حقوق میگیره ولی تحت فرمانش نیست. این واقعاً عجیبه. تازه امنیت محلی هم قرار توسط خود PKK تأمین بشه. تأسیسات نفت و گاز در مناطق شرقی بین PKK و تحریر الشام تقسیم شده. سدهای مهمی مثل سدهای فرات هم واگذار شده و بخشی از درآمد انرژی به PKK میرسه. یعنی عملاً داریم میبینیم که یه منطقه خودمختار با ارتش، اقتصاد، سیستم آموزشی و حتی پرچم مستقل داره شکل میگیره. چیزی که در ظاهر جزئی از سوریه است، ولی در واقعیت نه به دمشق پاسخگوه، نه به قانون اساسی اون کشور پایبنده. در حوزه فرهنگی هم به کردها اجازه داده شده آموزش زبان مادری، خودمختاری فرهنگی و ساختار اداری مستقل داشته باشند. و جالب اینجاست که این خودمختاری فقط محدود به شرق سوریه نیست. گفته شده که قراره به مناطقی مثل افرین و غرب حلب هم گسترش پیدا کنه. این یعنی یه جور ملتسازی تدریجی. دارن کردها رو قدم به قدم به سمت یک هویت مستقل با یه ساختار حکومتی جداگونه سوق میدن. اما سوال اینجاست که این سناریو از کجا داره هدایت میشه؟ نه جولانی تصمیم گیرنده نهاییه، نه حتی خود کردها. به نظر میاد همه این توافقات داره از طرف واشنگتن و با حمایت اطلاعاتی و لوجستیکی غرب تنظیم میشه. چرا؟ چون آمریکا دنبال یه پایگاه دائمی و مطمئن توی منطقه است. نیازی هم نداره حتما پرچم خودش رو اونجا بالا ببره. از PKK به عنوان نیروی نیابتی استفاده میکنه. یه بار این کار رو تو عراق امتحان کرد، حالا انگار نوبت سوریه رسیده. از اون طرف ترکیه هم تحت فشار شدیدی قرار گرفته، چون نیروهای تحریر الشام قراره به مرز ترکیه منتقل بشن تا مثل یه سپر انسانی در برابر حملات احتمالی آنکارا عمل کنن. یعنی ترکیه هم توی یه تله پیچیده گیر کرده، نمیتونه به راحتی حمله کنه، نمیتونه بی تفاوت این ماجرا رو تماشا کنه. و در تمام این گیرودار سوریه داره عملاً تکه تکه میشه بدون اینکه حتی یک اعلام رسمی هم در کار باشه. حالا سوال مهم اینه، مردم سوریه چه واکنشی نشون میدن؟ اگه بخشایی از جامعه عرب زبان به خصوص در مناطق سنی نشین به خاطر این تجزیه به سمت گروه‌های افراطی مثل داعش کشیده بشن، اون وقت غرب با بهانه مقابله با تروریسم دوباره پاش به میدون باز میشه. اما این بار شاید نه با ارتش خودش، بلکه با پشتیبانی از PKK و حتی ممکنه تا پای لشکرکشی به سمت دمشق هم پیش بره. شاید این سناریو یکم دور از ذهن به نظر برسه، ولی یادمون نره که داعش چطور با یه طراحی اطلاعاتی پیچیده توی چند هفته تونست موصل، فلوجه و بخش زیادی از عراق و سوریه رو تصرف کنه.
امروز آمریکا با ابزارهای متفاوتی داره همون مدل رو پیاده میکنه، بدون پرچم رسمی ولی با نفوذ و قدرت بیشتر. در نهایت اگه این توافق اجرایی بشه، میتونیم بگیم سوریه رسما به 2 یا چند منطقه نفوذ جدا از هم تقسیم شده و مهمتر از اون موجودیتی به اسم کردستان سوریه متولد شده. اونم با ارتش، اقتصاد، زبان، سیستم آموزشی و بودجه مشخص و مستقل. اما این فقط مسئله سوریه نیست دوستان. این سناریو اگه خدایی نکرده در سوریه موفق بشه، قطعاً دشمنان تلاش میکنن اون رو در سایر کشورهای منطقه از جمله عراق، لبنان، ترکیه و شاید حتی خود ایران هم تکرار کنن. چون ماهیت پروژه‌ای که داره اجرا میشه تجزیه سازی نرم از طریق اقوام و نیروهای شبه نظامی نیابتیه که این فوق‌العاده خطرناکه. در چنین شرایطی یکی از معدود کشورهایی که هنوز توان و اراده مقابله با این پروژه خطرناک رو داره ایرانه. این یه واقعیته که امروز ایران و متحدانش در محور مقاومت سد راه متلاشی شدن خاورمیانه هستند. حالا سوال اینه، ایران باید چیکار کنه؟ چطور میتونه به صورت غیر مستقیم جلوی تشکیل یک کردستان جدید در سوریه رو بگیره بدون اینکه در دام یک جنگ مستقیم بیفته یا با نیروهای نیابتی آمریکا رو در رو بشه؟ خب، چند تا راهکار به ذهن میرسه. اول، ایران باید متحدان خودش در سوریه رو از حالت صرفاً دفاعی خارج کنه و به فاز بازدارندگی فعال منطقه‌ای ببره. یعنی چی؟ یعنی نه تنها اجازه پیشروی به PKK نده، بلکه با همکاری عشایر عرب و نیروهای مقاومت محلی ابتکار عمل میدانی رو از دست گروه‌های تجزیه طلب بگیره و مناطق امنی ایجاد کنه. دوم، باید یه ائتلاف رسانه‌ای و دیپلماتیک منطقه‌ای علیه پروژه کردستان سازی تشکیل بده. این ائتلاف میتونه با مشارکت عراق، ترکیه و حتی برخی کشورهای عربی که نگران تجزیه هستند به راه بیفته. همه این کشورها نگرانی‌های مشترکی دارن، فقط لازمه یک قدرت منطقه‌ای مثل ایران رهبری این حرکت رو به دست بگیره. سوم، ایران باید منابع مالی و تسلیحاتی کردهای تجزیه طلب و گروه‌های تروریستی مرتبط با اونها رو هدف قرار بده. البته نه لزوماً از طریق جنگ مستقیم، بلکه با ابزارهایی مثل جنگ سایبری، حملات دقیق نقطه‌ای به مراکز حساسشون یا تحت فشار قرار دادن شرکت‌هایی که از طریق قاچاق نفت با PKK همکاری می‌کنند. چهارم، ایران و متحدانش در محور مقاومت باید از نفوذ اطلاعاتی خودشون استفاده کنند تا اختلافات درونی بین PKK، نیروهای دموکرات کرد و کردهای عراق رو فعالتر کنند. نباید اجازه داد همه گروه‌های کرد با اهداف متفاوت زیر یک پرچم مشترک تجزیه طلبانه جمع بشن. هر چقدر تفرقه و اختلاف در صف اونها بیشتر بشه، اجرای این پروژه سخت‌تر میشه. پنجم، ایران باید پروژه ملی سازی سوریه رو دوباره کلید بزنه. یعنی به هر وسیله‌ای که امکان داره از طریق آموزش، فرهنگ، زبان، خدمات اجتماعی و امنیتی حس هویت ملی رو در سوریه زنده و تقویت کنه. چون تنها راه بلند مدت برای مقابله با تجزیه تقویت حس ملت بودن در بین مردم سوریه است. و البته نباید فراموش کنیم که این نبرد فقط نبرد بر سر جغرافیا نیست. نبرد روایت‌ها هم هست. یعنی اگه روایت رسانه‌ای غرب در افکار عمومی سوریه و منطقه غالب بشه که مثلا کردها مظلومند و فقط دنبال استقلال فرهنگی هستند، اون وقت دیگه کار از کار گذشته و فردا ممکنه در ایران هم شاهد چنین روایت‌هایی باشیم. اینجاست که ایران باید با تمام قدرت رسانه‌ای خودش روایت حقیقی و پشت پرده ماجرا رو به گوش مردم سوریه، لبنان، عراق و حتی مردم خود آمریکا و اروپا برسونه. در نهایت تکرار میکنم، اگه این توافق اجرایی بشه، میتونیم بگیم سوریه رسماً به چند منطقه نفوذ مجزا تقسیم شده. و مهمتر از اون، موجودیتی به اسم کردستان سوریه به دنیا اومده با پرچم و ارتش و درآمد مستقل. و این یعنی نابودی چیزی به اسم سوریه یک پارچه. تاریخ انگار داره تکرار میشه. لیبی دومی در حال شکل گیریه و اگه بیدار نباشیم کشور بعدی ممکنه خیلی نزدیکتر از اون چیزی باشه که فکرش رو میکنیم. خیلی ممنونم که این تحلیل رو تا آخر گوش کردید. لطفاً لایک و اشتراک گذاری یادتون نره، چون تیم شهر خورشید برای آگاهی بخشی بیشتر به شما تلاش میکنه.
واقعاً از همه شما عزیزان سپاسگزارم. راستی، دوستانی که مایل به حمایت مالی از کانال هستن میتونن از طریق لینک پیپالی که در بخش توضیحات گذاشتیم از کانال حمایت کنن. دمتون گرم. تا تحلیل بعدی، بدرود.